خب مهدی جان چطور شد که اصلا وارد مسیر معنویت شدی، وارد مسیر ماورایی شدی، اصلا علاقمند شدی؟ چه اتفاقاتی افتاد که اومدی توی این مسیر؟ آره تو همون بچگی یه میل خاصی مثلا به معنویت و یه کشف و اینجور چیزا داشتم. مثلا سنم خیلی پایین بود، اصلا نمیدونستم اینا چیه، ولی خب خیلی اصلا به چیزا علاقه داشتم. دنبال کشف رازها و چیزهای معنوی و کلا سوالای مختلفی تو ذهنم همیشه بوده. آها. آره دیگه، حالا یعنی بودم مثلا اون اصلا. حالت ناشناخته بودنش برات جذابیت داشت یا مثلا چیزای دیگه بود؟ میشه گفت هر دو، هم مثلا چون یه چیز ناشناخته بود، حالت کشف داشت، خیلی واسم جذاب بود، هم کلا یه میلی داشتم به این قضیه، انگار همون بچگی تو سیستمم بود. مثلا از بچه بودی نماز اینا میخوندی؟ آره یادش بخوام مثلا بچه بودم نمازت تو بلدم نبودم، اعداشو در میبردم. خیلی جالب، اصلا نمیدونستم دارم چیکار میکنم، ولی همینطوری اعداش هم در میبردم، اصلا لذت میبردم از این کار. چه جالب، واقعا چه جالب. و خانواده‌تون هم کسی مثلا تو مسیر معنویت بود یا مثلا اهل مسائل معنوی بود کسی؟ مثلا نماز بخونه، مثلا آره دیگه، نمیدونم. پدر بزرگم. آها. آره پدر بزرگ، مادر بزرگ، مادرم، اینا همه کلا تو کار مسائل معنوی و اینجور چیزا بودن. آها درست. اینم خودش باعث شد باشه که من این میلی داشتم به این قضیه. بعد اصلا قبل از آشنایی با این مسیر در مورد مسائل ماورایی چی یه نظری داشتی، شناختی داشتی اصلا؟ یا مثلا فقط شنیده بودی مثلا یه جنی هست، مثلا یه هم چیزی فقط از ماورا کلا شنیده بودی؟ اصلا قبل اینکه با این مسیر آشنا بشم یه یقینی داشتم که ماورا وجود داره، مثلا ما انسان ها تنها نیستیم، مثلا تو یه جورایی تو کتم نمیرفت که ما فقط یه نفر باشیم، یعنی هیچ موجود دیگه ای نباشه و کهکشان به این بزرگی باشه و مثلا فقط انسان ها خلق شده باشن. کلا خیلی تفکر فلسفی زیاد میکردم. خیلی جالبه. من یه ویدیو هم دارم اتفاقا در مورد همین اثبات ماورا. خیلی براشون مثلا سوال میشد که آیا واقعا هست نیست، به چه دلیلی مثلا شما میگید هست، از کجا میدونید که در واقع چجوری میگن این مسائل میشه منطقی اثبات کرد، اصلا چه دلیلی دارید؟ من خیلی دلایل آوردم توی یه ویدیویی هست میکنم خیلی وقت پیش ام، در واقع ضبطش کردم. ببخشید یه لحظه. آره فکر میکنم دیده باشمش. دیدیش اون ویدیو رو؟ آره فکر کنم من خیلی وقت پیش دیدمش، ولی زیاد یادم نمیاد. آه آره هست، حالا تو کانال بخیاری میتونی ببینی. خب آره حتما. بعد چی شد که اصلا جدی افتادی دنبالش؟ اصلا اتوماتیک وار یه حالتی شده بودم که انگار، چون خیلی میلم به خدا زیاد بود از بچگی، بعد مسیر معنویت هم دوست داشتم، خیلی اهل تحقیق بودم، جستجو میکردم. کم کم مثلا آشنا شدم با قرآن، احکام اسلامی، و چون اینا خیلی واسم جالب بود، انگار مثلا خیلی جذبم کرد. بعد یه کم کم حالا وارد. خب مهدی جان چطور شد که با استاد کاوه آشنا شدی اصلا؟ یعنی از کجا شروع شد این آشنایی؟ استاد استاد کاوه عزیز که اصلا خیلی ارادتمندم بهشون، خیلی انسان شریفی هستن، بزرگی هستن، کسی رو مثلشون تا حالا ندیدم، واقعا بله همه جوره فوق العاده. بله. ما یه مدتی بود مثلا توی خونه زندگی میکردیم، بعد اسباب کشی کردیم توی خونه دیگه. مهم. بعد این خونه قبلش مثلا زندگی میکردن توش دیگه. خب سر همین قضیه خونه خیلی سنگین بود، یعنی خونه کلا مشکل داشت، مشکل ماورایی داشت. مشکلش چی بود بعد ما مثلا؟ وارد این خونه نمیدونم، فکر میکنم عمارش خیلی بد بود یا خیلی نحس بود، خیلی بد بود اصلا. آره من وارد این خونه شدم، مثلا همین که وارد شدم دیدم همینطوری کابوسای خیلی بد دارم میبینم، خیلی دارن اذیتم میکنن تو خواب. مثلا یه حالتی بود کلا بدنم قفل میکردن تو خواب، نمیتونستم تکون بخورم.
بعد منم نمیدونستم داستان چیه که خیلی میترسیدم و اینا. همینطوری گذشت، گفتم چیکار کنم حالا. یه سرچ کردم یوتیوب، چی یادم نمیاد واقعیت چه سرچ کردم، ولی خب درمان و اینجور چیزا بود. بعد آه. استاد کاور رو دیدم، اصلا هم نمیشناختم، چون اون موقع هم تو یوتیوب فعالیت نداشتن چنان. یه ویدیویی بود از سازی خونه و اینجور چیزا. من این دستورالعمل ایشون رو انجام دادم، کلا خونه اوکی شد. و خب مثلا شب اول و دوم خیلی اذیت شدم، تو خواب حمله کردن، خیلی اذیتم کردن خلاصه. بعد این استارت شروع من با آشنایی من با کاوه همین شفا. آها، چه جالب، چه جالب. اینو بهم نگفته بودی. اولین بار داری تو ویدیو ازت میشنوم. ها، آره. استارتش همین بود، چون درگیر بودم یه آشنا شدم. بعد یه خدا که آشنا شدیم دیگه، خیلی بعد فوق‌العاده. پاکسازی کردی برطرف شد بود. آره، پاکسازی که کردم کامل اون سیستم خونه عوض شد و کابوسام از بین رفت. خیلی خیلی اذیتم میکردن توی خواب، مثلا چه کارت مثلا میکردن؟ نمیتونستم بخوابم. تو خواب چی کارت به مثلا میکردن همین مثلا؟ روز اول که پاکسازی رو انجام دادم، قشنگ دیدم مثلا وسط خونه ایستادم، فکر کنم کار بودم. خب. بعد یه موجود خودش رو شبیه مادرم کرد، مثلا یه مقدار با یه حالت خیلی لحن خوب من مثلا صحبت کرد. بعد یه حالت بغل کردن گرفت، انگار مثلا میخواد بغل کنه. بعد من فکر می‌کردم مادرمه دیگه، نمیدونستم. بعد همین که بغلش کردم یهو حمله کرد، مثلا گردن من محکم گزیدید که مثلا خواب بیدار شدم تا چند روز فکر کنم درد داشت کردم. این اصلا خیلی وحشی بود، یعنی اذیت زیاد می‌کرد. عجب، عجب، واقعا. فکر میکنم شاید مثلا احضاری انجام شده بوده قبلا. حالا من خودم هم خیلی وقت پیش که بچه بودم یه همچین مشکلاتی توی یکی از اون خونه‌های پدری داشتم و خیلی هم حتی هم من توی اتاقی من بودم، تو اون یکی اتاق هم خواهرم بود. بعد جفتمون با هم دیگه هم در واقع تجربیات رو داشتیم و حالا الان چون داره میگم ضبط میشه جالبه حالا بدونن. خیلی میترسیدیم اون موقع و وقتی که حالا به خانواده میگفتیم کسی ام، باور نمیکرد. مثلا فکر می‌کرد ما توهمی شدیم، خصوصا وقتایی که مثلا پدر مادر میرفتن شب مثلا نبودن ما تنها بودیم. آره. خیلی اذیتمون میکرد. فکر میکنم اون زمانات شده بود مثلا اذیتت بکنه. آره خیلی اذیت میکرد. کلا اصلا یه حالتی بود ما قبل که مثلا وارد خونه بشیم، پدرم میگفت توی ورودی خونه تو خونه پر جادو جنبه بود اصلا. یعنی اون ساکن و خونه مثل که خیلی جادو میگرفتن داخل خونه، عجب، عجب. جادو طلسم، آره زیاد میگرفتن که بعد مثلا پدرم انداخت خارجشون کرد اصلا. احتمالاً به خاطر همینا بوده. بعد من سایم زیاد میدیدم تو خونه. مثلا یه سایه یهو میدیدی رد میشد از جلوت ها. آره یه سایه رد میشد. بعد همه بیحال بودیم، کسل بودیم. حالا کلا خونه خیلی افتضاح بود. الان که حالا یه مقداری چشمت فعالتر شده، ام، به نظرت همون توده انرژیایی بود که الان میبینی یا یه مدل دیگه بود؟ نه، اینا کود انرژی نبودن، اینا اصلا این سری موجود بودن به نیت ترسون هم میومدن. نه میدونم، همون یه منظورم هم. حالتی بود که کلا بود. نه اون چیزی که میدیدی میگم مثل یه حالت توده انرژی میدیدی یا مثلا مثل یه حالت فقط سایه میدیدی؟ نه، یه حالت سایه بود که تمثال داشت، یعنی میتونست بفهمی مثلا یه موجودی واضح تمثالش رو میتونستم ببینم. مثلا حجم داشت بدنش یا فقط سایه داشت؟ یه سایه بود که حجم داشت تقریبا میشد. یه آها. حالت بعد حرکت میکردن، راه میرفتن، شبا خیلی زیاد میشد. بعد اصل درگیری من کلا تایم خواب بود، یعنی همین که میخوابیدم یه موجود ثابتی هم بود معمولا با قیافه‌های مختلفی من اذیت میکرد. مثلا میومد خیلی اذیت میکرد. یه حالتی میکرد مثلا من میخواستم از خواب بیدار بشم، درست. بدنم کامل میافتاد رو ویبره، یعنی یه لرزشی مینداخت بعد همون حالت قفلم میکرد. مثلا خیلی اذیتم کرد. آها، درست. بعد پاکسازی که انجام دادی خدا رو شکر، یعنی اون خونه کلا خوب شد یا تو حالت خوب شد؟ خونه اوکی شد. بعد به مرور زمان منم کابوسام کمتر شد. اون اتفاقا اصلا مثلا نمیافتاد واسم.
و درست. دیگه سایه هم نمیدیدم. یه پاکسازی خونه بود دیگه، 3 روزه بود فکر کنم، یا 5 روزه بود، یادم نمیاد دقیقا. آه. دیگه خدا رو شکر همه اوکی شد. درست. درست. خب حالا من بگم به مخاطبا که آقا مهدی عزیز که دوستان عزیز من است، ایشون هم تو دوره مقدماتی استاد کاوه شرکت کرده، هم توی دوره پیشرفتش، و ایشون خلاصه خیلی علاقه‌مند بود و از شاگردای خوب شیخ کاوه بزرگوار هستش. من گفتم حالا بیاد یه صحبتی بکنیم، ببینیم مثلا توی دوره چطور بود، چه اتفاقاتی افتاد، چه اتفاقات جالبی افتاد، حالا به صورت کلی چیا یاد گرفتن، چه کارایی کردن، و اینکه نه خروجی ها مثلا چی بود، بچه ها چطور عمل میکردن. گفتم حالا بد نیست، چون احتمالاً هم استاد کاوه عزیز دوباره میخواد سر کلاس ها بذاره، حالا بد نیست با یه پیش زمینه خوبی بعضیا بخوان مثلا بدونن چی شد چی نشد. برای خود منم خیلی جالب بود. حتی من تو کلاسشون شرکت نکرده بودم و حتی اون موقع هم با این دوست عزیزم ارتباطی نداشتم، یعنی هنوز با هم آشنا نشده بودیم، ولی خب ایشون شرکت کرده و خب خیلی تجربیات خوبی هم داره که حالا خوبه با هم بشنویم و یاد بگیریم. پس شروع داستان آشناییت، سلامت باشه ازم، شروع داستان آشناییت با اون آلودگی هایی بود که در واقع خود دچارشون شده بودی و اون اذیت ها. پس آره دیگه، یه موجود ثابتی بود که فقط با یه ظاهر، یعنی مثلا من توی رویا وقتی آه. متوجه میشدن این همون اون موجوده، بلافاصله حمله میکرد و خلاص قفل کرد. درست. خب چجوری شد که اون وقت علاقه‌مند شدی به کلاسا، ثبت نام کردین و یه گروه شدین کلا، درسته؟ بله خیلی جالب بود. و همین حینا که من درگیر بودم، بعد اینکه یعنی پاکسازی شدم، دستور شیخ انجام دادم، اوکی شدم، دنبالشون میکردم ایشون رو دیگه، چون فهمیدم واقعا کارشون درسته. بعد یهو دیدم داخل سال مثلا نوشتین ثبت نام دوره مقدماتی و فلان، بعد تحقیق کردم یکم راجعش، شرکت کردم و دیگه وارد دوره شدیم. آها. خب به صورت مثلا کلی میتونی بگی مثلا چیا یاد گرفتیم تو دوره مقدماتی؟ مقدماتی فقط. فعلا در حد مقدماتی بگذار. اه، دوره مقدماتی چاکراها رو کاملا شکل توضیح دادن که هر چاکرا مثلا موقعیتش کجاست، مانتراش چیه، رنگش چطوره، اخلاقیات مربوط به هر چاکرا چیه، و یه جدول خوب سازی دادن که مثلا هر چاکرا یه سری اخلاقیات مخصوص به خودش داره، مثلا اونا رو باید رعایت کنید تا این چاکرا به تعادل برسه. بعدش مراقبه خیلی دادن، مراقبه چاکرایی دادن با انواع مراقبه‌های دیگه که مثلا مراقبه آب و تش و اون عناصر و اینجور چیزا. حالا خارج از اینا، این سیستم چاکراها، حاله بدن، بند اتصال، اینکه مثلا موجودات رو خیلی معرفی کردن، یه سری موجودات رو معرفی کردن. کلا یه دوره خیلی جامع و عالی، ولی بخش مقدماتی بیشتر حالت معرفی داشت، معرفی و تمرین و اینجور چیزا. آه. پس با اصلش در واقع با چاکراها و پاکسازی ها و یه سری موجودات و اینجور مسائل، و درسته؟ خودسازی. آره خودسازی خیلی اهمیت داره به گفته شیخ، که 100%. خودسازی هم خیلی تاکید میکردن. اصلا اصل داستان این مسیر خودسازی دیگه، یه مسیر عرفانیه در اصل. این چی میگم، آره خیلی اینو مثلا به چشم یه اصلا همین بازی خودسازی. میبینن، در صورتی که این مسیر اصلش یه مسیر عرفانیه. هرچند به قول معروف کسی که بیاد سر این سفره بشینه حالا یه چیزایی تجربه میکنه برداشت میکنه، ولی اصل داستان یک داستان سیر الله. نزدیک شدن به خدا. آفرین. آره، به خاطر خودسازی همینم اینجور چیزا. تهذیب نفس مهمترین مسئلهشه. بله خود شیخ هم همیشه همین رو به ما میگفت که همیشه خودسازی حرف اول بزن. و فضای کلاس ها چطور بود؟ فضای کلاس ها
یه دونه ادمین داشتن شیخ، یه دونه خودشون بودن با یه دونه ادمین، که مثلا ما به صورت هفتگی میومدیم سوالامون رو مطرح میکردیم داخل پیوی ادمین و شیخ پاسخ میداد. یه واسطه میشدن اون ادمین که شیخ پاسخ ما رو بده. خب مهدی جان، فضای کلاس چطور بود؟ بچه ها مثلا خوب تمرین ها رو انجام میدادن؟ توقعشون مثلا چی بود؟ چه اتفاقاتی بیفته؟ اینا رو بهم بگو. این در کل راجع به افرادی که مثلا شرکت کرده بودیم توی اون دوره، واقعیت ماجرا همه داغون بودن. یعنی کسی که دیگه خب. واقعیت بود. همه داغون بودن، کسی تمرین انجام نمیداد. بعد خیلی خیلی شیخ رو اذیت کردیم. خیلی معذرت میخوام از این قضیه. بهتر ویدیو رو میبینم بگم خیلی معذرت میخوام از دیگه. آره کسی تمرین انجام نمیداد، ختما چله ها اینا رو زیاد انجام نمیدادن و خیلی سوالای تو حاشیه مثل اینکه از شیخ میپرسید آها. و خیلی توقع بیجام داشتیم میشه گفت. یعنی خود شیخ شکایت میکرد از این قضیه، توقع زیاد دارید و فلان و اینا و تقصیر خودمون بود دیگه. آها درسته. بعد عرض کنم که مثلا چی از شیخ خیلی میپرسیدن بچه ها؟ اصلا هر چیزی که مربوط به دوره نمیشد، مربوط به تمرینا نمیشد، مربوط به ختما نمیشد، ما از شیخ میپرسیدیم. یعنی کلا سوالای حاشیه، هیچ ربطی به دوره نداشتن سوالا آها. و خیلی شیخ گله میکرد از این قضیه. میگفت بابا مثلا چهار سوال هم از درس‌ها بپرسید خوشحالمون کنید فلان. ولی خب متأسفانه کسی به حرفش گوش نداد. درست. مثلا به نظر خودت شاگرد موفق با شاگرد ناموفق علت و تفاوتشون چیه؟ خود نظر شیخ چی بود تو این زمینه؟ شاگرد موفق نظر شیخ اولا شاگردی بود که خیلی خودسازی خوبی داشته باشه، ترک اخلاق بد انجام بده، خودسازی کنه و پایبند باشه به قضیه، یعنی مقطعی نباشه. و در مرحله دوم این که تمرین‌ها رو انجام بده و ذکر و ختم و چله و اینا رو انجام بده و مهمتر از همه صبور باشه. این هم خیلی تاکید داشتم که اگه صبر نداشته باشی به جایی نمیرسی، باید تمرین کنی و تمرین مادر مهارت است. خیلی هم عالی. اولین باری که حالا احساس کردی که مثلا شهودت قوی تر شده، چه اتفاقی افتاده بود برات؟ چطور شدی همچین چیزی رو حس کردی؟ اولین بارش دقیقا تو همون تایمایی بود که مثلا ما تو دوره بودم، آها. من شیخ هم بودن، که فکر میکنم برمیگرده به شاید 3 سال پیش، 3-4 سال پیش. چه اولا این دوره چه سالی شرکت کرده بودی؟ دقیق واقعیت یادم نمیاد، ولی اینطور که الان یه حساب سرانگشتی کردم فکر میکنم واسه 3-4 سال میشه، 3 سال تقریبا. 3 سال و نیم مثلا 4 سالی بود. آره آه. 3 سال نه. خوب داشتی آره من تو میگفتی همون تایم رو که بفهم. همون اولین تجربه شهودت. خب. آره تو همون تایم رو که بودم تمرینا رو انجام میدادم و حالا ذکر و ختم و اینا رو هم میگفتم، کم کم یه سری حسای مثلا از پیش احساس میکردم، یه حالتی بود انرژی و حسم قوی شده بود، یه حس شیشم هم پیدا قوی شده بود نسبت به آدما، نسبت به اتفاقات، نسبت به آینده واقعا. اون قضیه خیلی هم ارتباط داره با سکوت ذهن. یعنی این شهودی که حس آدما و اتفاقات و اینا، این شدیداً ارتباط داره با سکوت ذهن. یعنی هر چقدر شما آره اون موقع بله میفهمم. بفهم. بله آره. میگم اون موقع خیلی مثلا ذهنم آرومتر بود، چون تحصیل میکردم درس میخوندم و اینا، اصلا زیاد ذهنم شروع نبود، فقط درس هم میخوندم و یه روال عادی پیش میگرفتم. خیلی اثر داره. یعنی این کسایی که میخوان شهودشون قوی تر بشه باید اه، این حالت رو حتما رعایت بکنن. در واقع یه خورده صدا فکر میکنم قاطی بازی شد مهدی جان.
چرا؟ آره الان درست رو فکر میکنم. آره. خوبه من. آره خب عجیب ترین الهامی که گرفتی و بعدا مثلا درست از آب در اومد چی بود؟ ام، واقعیت دقیق یادم نمیاد اولینش کدوم بوده، ولی خب الهامایی که مثلا حس کردم و بعد واقعی شده زیاد بوده. الان هم خب بسید زیاد اتفاق میفته این قضیه. بیشتر مربوط به آدم هست، یعنی آدمایی که اصلا هیچ شناختی ازشون نداره، نه که طرف مثلا قضاوت کنم، نه، یه حسی مثلا اون دیدار اول ازش میگیرم، بعد یه مدت که میگذره میبینمش بیشتر باش آشنا میشم میفهمم اون حسه درست بوده. الهامات هم راجع به انسان خیلی غریب شده بوده الان که آره این که اصلا طبیعیه کاملا. آها مثلا شده تا حالا مثلا یکی رو ببینی بدون شناخت قبلی یه چیزایی دربارش متوجه بشی؟ چون این قضیه خیلی اتفاق میفته. آره خیلی پیش اومده. مثلا یه شخصی رو دیدم بعد متوجه شدم مثلا یه اخلاقی داره که اصلا نمیشناختمش، ولی اون اخلاق غالبش رو متوجه میشد. مثلا میفهمیدم شخص خیلی عصبیه یا آدم خیلی مغروریه یا خیلی استرسیه. مثلا همین چند وقت پیش، فکر می‌کنم 3 روز پیش، من داشتم ورزش می‌کردم داخل باشگاه، همینطوری تو آینه رو نگاه می‌کردم چشمم یه لحظه خورد به یه شخصی و این مثل من یه لحظه نگاه کردم بهش حس کردم خیلی غمگینه، ناراحته و یه حس خیلی غم ازش گرفتم، ناراحتی، اندوه. و مثلا بستم پیشش، این قبلش رفته بودم پیشش، ازش سوالایی کردم راجع به ورزش، اصلا مشخص بود خیلی ناراحته، دیگه مطمئن شدم که حسم درست بوده، اصلا خیلی ناراحت شده بود اصلا. یه حس سنگینی خاصی تو فرق حس میکنی؟ آره یه سنگینی که با غم هم با غمه. خیلی آره ناراحت خیلی بوده. متفاوته با سنگینی که مثلا از اخلاق بده، سنگینی که از آره کلام بده، اینا کاملا حسش متفاوته. حالا کسایی که تجربه کردن تایید میکنن. یا مثلا حتی کسایی که خیلی غیبت میکنن اونا هم یه سنگینی خاصی در واقع ازشون حس آره میکنی. خیلی دقیقا آره. آره که کاملا متفاوت هم هست. آره بعد مثلا من این بنده خدا رو دیدم، این سنگینیش از جنس اخلاقی نبود انگار، خیلی ناامید و قصه خیلی بزرگی داشت و من مطمئن شدم از این قضیه که یه مقدار باش صحبت کردم فهمیدم خیلی ناراحته این شخص هم. خدا ایشالله ناراحتیشو برطرف کنه و دل همه آره ایشالا. افراد ایشالله شاد بشه. تجربه الهی آمین دیدن ایشالا. تجربه دیدن مثلا نور و رنگ و اینا رو که خب من میدونم، ولی حالا اینجا برای مخاطبا بگو چه تجربه‌ای داشتی تو زمینه مثلا دیدن نور، رنگ، انرژی‌های خاص؟ چه چیزایی دیداری؟ من بیشتر در مثلا تایمای وقتی داری عبادت میکنی، نماز میخونی، ذکرهای تعداد بالا مثلا میگی، خب آدم میبینه یه سری رنگای طلایی، اندازه نقطه‌ش هست، اندازه مثلا گویش هست، یا مثلا یهو به خودت میبینی کل فضای اتاق و مثل اکلیل، یا حالت اکلیلا رو اکلیل دیدی؟ مانند داره. یه لحظه یه آره ترقه‌ای کوچیک میزنه. اکلیلا. آره بله اکلیلای طلایی مثلا تو کل اتاق پر شده و بیشتر تو نماز شب این اتفاق خیلی میفته. آه. نماز شب بیشتر طلایی می‌بینی؟ آره رنگی که من خیلی میبینم طلاییه. تا حالا شده مثلا بنفش ببینی؟ بنفش واقعیت زیاد یادم نمیاد ولی احتمالا شاید این باشه. من بیشتر طلایی رو میبینم، خیلی طلایی میبینم. طلایی زدی. به نظرت یه چیزی که حالا من دیگه میدونم دیگه، یه چیزی که کاملا طبیعیه، تا حالا شهودت اشتباه کرده؟ آره شعور خیلی اشتباه میکنه چون لامصب. آدم با آدم با آزمون و خطا و تجربه میتونه بعد یه مدت مثلا بفهمه که این شهوده الان واقعی بود یا داره اشتباه میزنه به خطا آفرین، میزنه. مثلا دقیقا همینطور. این سری چیزا تلقین خود آدم هستن. خیلی چیزا ذهنیت پشت
در واقع پشت زمینه ذهنی تو بخوام حالا اصطلاحش رو بگم در شهودت ممکنه اثر بذاره. به خاطر همین میگن دقیقا اون آره به خاطر همین میگن هر چی سکوت ذهنت بیشتر باشه شهودت دقیق‌تر و درست‌تره و حتی زمانش هم جلو میفته. خب مثلا یه چیزی که قرار بوده مثلا تو این هفته بفهمی، خب اگه ذهنت شلوغ‌تر باشه مثلا میفته برای مثلا چند روز بعدش، میفته مثلا برای هفته دیگهش تا اون حس بهت برسه، تا اون انرژی بهت برسه. اینم حالا تجربه من بود گفتم بگم. بعد تو آره خودت راهی داری مثلا، بفهم. تو هم به عنوان یه فرد راهی داری که تشخیص بدی که خب شهودت واقعیه، درسته، یا مثلا اصطلاحیشو بخوام بگم یه مبدأ معنوی و الهی داره، یا اینکه تخیله خودت برای خودت راهی پیدا کردی؟ چون این سوال هم ممکنه خیلی داشته باشم. من اول از همه که از خدا میخوام که یه جوری بهم نشون بده این قضیه رو که الان این حسه، این شهود واقعیه یا الکی. تو مرحله دوم میام میبینم این شهود و حسه یه منشأ درونی مثلا تو درون من داره. مثلا من یه عقیده‌ای دارم سر این قضیه به صورت مثلا باوری عقیدتی، یا نه یه چیزی که اصلا مثلا چه عقیده‌ای راجبش ندارم از قبل. قبلا خیلی رجوع میکنم ببینم مثلا قبلا یه همچین چیزی درونم بوده دارم طبق اون شهود میکنم یا نه چجوری. از این طریق حالا خیلی راههای دیگه داره. من بعدا میخوام رو توی یه ویدیو صحبت بکنم در مورد این زمینه، بیشتر توضیح بدم، چون خیلی ها خصوصا کسایی که یه خورده روی انرژیاشون کار میکنن، پاکسازی که انجام میدن، این قضیه خب خیلی براشون دو به شک میشه. مثلا یه چیزی از یه آدم یهو حس میکنن یا قبل از یه اتفاقی حس میکنن، خب چطور بفهمن درسته غلطه؟ و اینکه به نظرت این پاکسازی چشم سوم، فعال شدن چشم سوم، واقعا زندگی روزمرت رو تغییر داده نداده؟ آره واقعا تغییر میده، چون یه حالتی داره که با هر آدمی نمیتونی نشست و برخاست کنی، هر جایی هر محیطی نمیتونی بری، هر جایی نمیتونی بخوابی با هم، مثلا خونه کسی ارتباطات خیلی محدودتر میکنه و یه مقدار اذیت میکنه آدم دیگه. مثلا یه ممکنه شما با یه شخص بر بخوری که یه مقدار سنگینی داشته باشه، خب اون رو دریافت میکنی و خودت هم سنگین میشی و کلا اذیت زیاد. بیشتر اون حالتهای محدودیتایی که برات ایجاد کرده تو ذهنت، درسته؟ آره محدودیتش اینه که هر جایی نمیتونی بری، با هر کسی نمیتونی صحبت کنی. تا حالا تجربه ذهن‌خوانی داشتی؟ برات اتفاق افتاده؟ یعنی که مثلا بشنوم صدای ذهن شخصو؟ آره. نه همچین اتفاقی نیفتاده. حس بوده ساعت من یه حس باشه، ولی اینکه مثلا واضح بیام بشنوم نه. یه حسی که تبدیلی به صدا بشه، تا حالا یه هم چیزی رو حس نکردی، تجربه نکردی؟ اه، یه حسی که تبدیل به صدا توی ذهنت بشه، چون مراحل ابتدای ذهن‌خوانی اینجوریه. یه حسی که تبدیل به صدا بشه. الان که گفتی فکر میکنم شاید این اتفاق واسم افتاده باشه، ولی نه مهم. اینطوری نیست که من چون بعضی تو اون مرحله. آره ثابت نیست برات، کم و بیش گهگداری ممکن اتفاق بیفته. یعنی خیلی ها کسایی که حالا مثلا میدونم بالا مثلا توی لول شما هستن، تجربه میکنم. ببین یه حسیه که وقتی مثلا نزدیکت که میشه، خب یعنی اون ذهنخوانی ابتدایی اینجوریه، نزدیکت که میشه یهو انگار تبدیل به یه صدایی میشه، انگار یه صدای درونشون متوجه میشه، انگار مثل یه انرژی که نزدیک میشه صداش متوجه میشه. و ولی خب تو مراحل بالاتر انگار قشنگ کامل دیگه اون میشنوی دیگه، یه حس نیست، این همون اول صداه. آره آره تو مراحل ولی من بالاتر. حسه رو خیلی دارم، درست. حسه رو خیلی زیاد دارم الان که دارم فکر میکنم. آره همون ببین شروعش همینه. و وقتی که یه فرد مثلا فرکانسش بالاتر میره، کم کم یه جوری احساس میکنه یه حسی نزدیک شد که یه صدایی بعدش ازش اومد، بعد دیگه اصلا کلا دیگه فقط خود صدا رو میشنوه. که اونم البته میگم خب خیلی شرایط خاصی هم باید اون فرد داشته باشه، یعنی به مراحل بالایی رسیده باشه که این اصولا این اذن بهش داده بشه و اون اون کسی که خدا اینو بهش میده اون سطح. فقط همش محبت الهی کرد. آره احسن. کسی که اینو خدا بهش میده خب اون ستار و العیوب بودن رو هم بهش میده دیگه، و یعنی قرار بشه ذهنیت های افراد ازشون سوء استفاده بشه، خب خیلی سریع بسته میشه.
خب آره مستقیم بسته میشه. آره، اولین تجربه برون فکنیت این چی بود برات؟ کجا اتفاق افتاد؟ چی شد؟ اولین باری که برون فکنی برات اتفاق افتاد؟ تو همون تایمایی که تو دوره شیخ بودم، البته تو دوره پیشرفته، تو دوره چون دوره پیشرفته. مقدماتی تمرین بود. آره تمرین برون فکنی نبود، ولی خب دوره پیشرفته تمرین برون فکنی و اینا بود. نزدیک فکر میکنم 7 روز بود تمرینش رو انجام میدادم. خیلی ذهن آرومی داشتم اون موقع، مشغول درس خوندن و مطالعه و اینجور چیزا بودم. مثلا به این قضیه برون فکنی فکر نمی‌کردم بهش، فقط داشتم تمرین می‌کردم. درست. آره یه شب خوابیده بودم، خیلی نرمال چشمو بستم، همین که داشت خوابم میبرد یهو مثلا حس کردم وسط یه دونه، وسط بازارم مثلا انگار 100 نفر دارن ما هم صحبت میکنن، این همچه مالت همینطوری بلند با صدای بلند همه میشنیدم و خیلی تعجب کردم، گفتم این چی، اصلا تجربه نداشتم. کجا بود چشامو اون؟ باز کردم، داخل خونه بود. نه منظورم اینه که مثلا بازاره آشنایی داشتی بهش، به اون بازار قبلا دیده بودی نه اون یه بازار؟ مثالی زدم، گفتم نه مثلا یه گفتم انقدر صدا هم زیاد بود انگار 100 مثال نفر زدی. مثلا دور خب نشستن من صحبت. یه جایی یهو انگار اومد کار آره بودت که دستش نبود. توی جمعی داشتن کلی آدم، 100 نفر آدم با هم صحبت میکردن. اولین آره تجربت. دقیقاً همین طوری بود. آها. بعد چه اتفاقی افتاد؟ مثلا قبلش لرزش داشتی؟ چون معمولا اولین تجربه یه مقداری طرف لرزش داره. لرزش داشتی قبلش؟ لرزش نداشتم ولی یه حالتی بود انگار وزن بدنم زیاد شده بود، یه همچین چیزی. انگار مثلا حالت وزن بدنم زیاد شده بود. بعد من اصطلاح رو شنیدم خیلی تعجب کردم، ترسیدم، گفتم این چیه. چشمو باز کردم، یعنی کامل تو خواب نرفته بودم. چشمو باز کردم دیدم یه موجودی دقیقاً کنار تخت وایساده، همینطوری داره منو نگاه میکنه و اونو که دیدم دیگه خیلی ترسیدم. مثلا بلند شدم از خواب پریدم. پس تو در واقع توی خلسه اولین برون فکنی تو تجربه کردی، تو آره خواب نبودی. آره دیگه درسته؟ همینطوری بود، خسته بود. پس توی خلسه اولین تجربت بود. من خودم اولین تجربهم توی خواب کامل بود. قبلش هم لرز کرد، لرز شدید، یعنی بدنم رفت رو ویبره شدید. بعدش کالبدم در اومد و داخل خونه خودم هم بودم. البته مطمئن نیستم دقیقا همین لایه انسانی بودم یا توی لایه خیلی شبیه بود، ولی هرچی که بود خیلی خیلی شبیه به همین خونه خودم بود. یعنی اون تو اون لایه بود. احتمالا امور مکان بوده. میدونم شاید عمار مکان بودش، شاید هم خونه خودم بوده، یادم نیست دقیق واقعیت. و چون همه چی خیلی شبیه بود، یعنی از در و دیوار و وسایل و اینا همه چی خیلی شبیه بود. واقعا نتونستم درست تشخیص بدم که خونه خودم بود یا خونه عمار مکان بود. یعنی عمار مکان این لایه از خونم بود. پس اینجوری شد. موجودی بعد هم دیدی؟ نه هیچ موجودی هم ندیدم. خیلی هم ترسیده بودم. اولین بار بود، اولین بار که این تجربه رو داشتم. آره خیلی ترسید. آره خیلی ترس داشت اولین بار. خب بعد اصلا من آموزشی هم ندیده بودم، خب اون موقع چیزی هم نبود. بعد قبلش اون شب مثلا تمرین خاصی کرده بودی؟ نه تمرین خاصی نکرده بودم، همون تمرین روزمره. فقط این که خیلی خسته بودم، بخاطر همین باعث شد من سریع برم تورات خلسه و این چیز رو تجربه کنم. آها، ذکری هم گفته بودی مثلا اون روز؟ فکر میکنم همون ختمایی که شیخ اون موقع به اون میدادن همونا بود، چیز خاصی نگفتم نه. ختمایی که شیخ بهت داده بود. و قبلش هم که خب پاکسازی چاکرا هم جزء روتینت بود، درسته؟ آره روزانه در حد 20 دقیقه روی یه دونه چاکرا کار میکرده تو دوره مقدماتی البته. به شکلی که مثلا نور اون چاکرا رو وارد چاکرا میکردین و میچرخوندین، درسته؟ بله نور رو از منبع میگرفتیم
مانتراهای به خصوصش رو میگفتیم و تو دوره مقدماتی ما چاکرا رو گل تصور میکردیم، مثلا گل 7 بعد 8 بعد نیلوفر یعنی همچین چیزه. بعد اون نور وارد مثلا گل میشد و گل نشون چرخیدن، بویی نبود، بوی انرژی نبود یا بوی همون چاکرا، گل. آره اینم یه روشه. خب اینم یه روشه که مثلا طرف بهتر بتونه ارتباط برقرار کنه با اون چاکرا، ولی خب خیلی هم این کار رو آره انجام تصویر نمیدن. سازیش به مراتب راحت‌تر. آفرین آره. خب خیلی اینجوری در واقع تمرین نمیکنم، من خودم هیچ وقت اینجوری تمرین نمیکنم. و حالا خیلی جالبه مثلا بعد از یه مدت که روی چاکرا زیاد کار میکنی، اون گل به تکامل رسیده اون چاکرا رو میبینی، یعنی با حالت چشم سومت مثلا میبینی. تو حالا همچین تجربه‌ای داشتی تو؟ نه من تا حالا ندیدم که مثلا اون گله رو ببینم، نه بیشتر فقط خیلی حس میکردم. خیلی جالبه، انگار مثلا بدنت بهت میگه که انگار این چاکرا اوکی شد. خیلی تجربه خاصیه و قشنگ گل اون آره خیلی چاکرا. قشنگه. آره گل اون چاکرا رو مثلا انگار که مثلا چشمتو که میبندی، مثلا سر نماز باشیم، احتمال زیاد سر نماز این اتفاق میفته، مثلا یه لحظه چشمتو که میبندی یه تصویر اون چاکرا رو میبینی، انگار اون گل انگار توی ردیفی هست، اون ردیف همه جای دیگه مثلا تاریکه، داری اون گل باز شده است اینجوری. بعد حس درونت هم متوجه میکنه که این مثلا مربوط به چاکراته. شما ماشاءالله چاکر چشم سوم خیلی اوکی که اینو دیدی. نه والا. قبل از خروج از بدنت چه حسی داشتی؟ یه حس آرامش داشتم. جالب، من اصلا لرزش رو چیز نکردم، تجربه نکردم. خیلی جالبه. بعدش چی؟ بعدش مثلا برون فکنی توی خواب اولین بار که برات اتفاق افتاد؟ پرون فکنی توی خواب فکر میکنم دوره تموم شد و مدتی بعد اون اتفاق واسه من افتاد که خوابام بازتر شد، یه مقدار مثلا خوابام شفافتر شد و آه آگاهتر بود. آره رویات دیگه، رویا شفاف اول، رویات شفافتر شد. آره اونطوری شد. آها درسته درست. بعد اوایل مثلا چه موجوداتی مثلا توی همین رویاهات میدیدی؟ چه موجوداتی، یا مثلا کلی‌تر موجود بگم چه اتفاقاتی؟ این هم مثلا میتونی بگی. آره. یه مقدار آخرین جملت صدات بد بود. چه موجوداتی و چه اتفاقاتی گفتم اینا رو مثلا میتونی بگی. موجوداتی که مثلا تو رویا ببینم اکثرا من همزادا رو خیلی میبینم، نمیدونم چرا خیلی همزادا رو توی رویا میبینم خودتو و فامیل؟ موجودات هم خیلی نه همزاد خودم و نه همزاد دیگران. بیشتر اقوام و دوستانت؟ اقوام، دوستان، حتی غریبه ها. اصلا من خیلی آدمای غریبه رو میبینم، شاید هم موجودی باشن شاید همزاد نباشن که اصلا شخص رو نمیشناسم ولی همزادش رو تو خوابش میبینم، یا حالا شاید کالبدشه، هیچ شناختی هم ازش ندارم، شاید گاهن درگیرم بشیم مثلا ولی